400 روز محرومیت زنان افغانستان از آموزش، مکتب‌های دخترانه همچنان بستند. نگرانی معاون دیدبان حقوق بشر از وضعیت زنان کشور. هیدربار میگوید که افغانستان خطرناکترین کشور جهان برای زنان است. پهپادهای ایرانی در جنگ اوکراین. عبدالحیان گفت که اگر ثابت شود که از پهپادهای ما در اوکراین استفاده شده باشد، بی تفاوت نمیمانیم. و چرکین‌ترین مرد جهان در 94 سالگی درگذشت. سلام و وقتتان بخیر. به خبرهای ساعت 10 از آموج نیوز خوش آمدید. محرومیت دختران دانش آموز بالاتر از صنف ششم از آموزش 400 روزه شد. نماینده ویژه آمریکا برای زنان افغانستان به این مناسبت میگوید که طالبان نمیتوانند نصف جمعیت افغانستان را انکار کنند. رینا امیری روز سه‌شنبه 3 اکرب در رشته توییت‌های گفته است که طالبان به گونه فزاینده‌ای در حال ایجاد اختلال در تحصیلات دانشگاهی دختران به ویژه هزاره‌ها هستند. امیری گفته است گزارش‌های موثق از اخراج زنان هزاره از خوابگاه دانشگاه کابل توسط طالبان به خطر انداختن آینده تحصیلی آنان و همچنین گزارش‌های مبنی بر رویگردانی زنان از امتحانات ورودی کانکور وجود دارد که بسیار دشوار است. نماینده ویژه آمریکا برای زنان افغانستان اما خاطر نشان کرده که طالبان با انکار فرصت‌های تحصیلی و شغلی زنان نمی‌تواند ادعا کنند که افغانستان را به سوی استقلال اقتصادی سوق می‌دهند. به گفته امیری، آموزش همه مردم به شمول زنان و دختران کلید رهایی افغانستان از فقر و بازگرداندن امید است. طالبان از زمان قدرتگیریشان با وجود خواست‌های جهانی و بازگشایی مکتب‌های دخترانه تن ندادند. معاون بخش زنان دیدبان حقوق بشر با اشاره به حمله بر مرکز آموزشگاه کاج در کابل میگوید افغانستان خطرناکترین کشور برای زنان و دختران است. هیدربار در نشست کمیته روابط خارجی پارلمان اروپا گفت که جامعه جهانی باید از زنان و دختران افغانستان حمایت کرده و رهبران طالبان را تحریم کنند. خانم بار گفت که بیش از 50 دانش آموز هزاره که اکثرشان دختران بودند در حمله بر مرکز آموزشی کاج جان باختند که به گفته او انعکاس دهنده وضعیت زنان و دختران در افغانستان است. او افزود که برای زنان و دختران افغانستان صلح وجود ندارد. معاون بخش دیدبان حقوق بشر گفت که در هیچ کشور دنیا زنان و دختران از حق آموزش، کار و گشت گذار محروم نیستند. او از جامعه جهانی و اتحادیه اروپا خواست که از زنان و دختران افغانستان حمایت کنند و بر رهبران طالبان به شمول هیبت الله رهبر این گروه را که مانع رفتن دختران به مکتب میشوند تحریم وضع کنند. او گفت که خشونت بر زنان و دختران هر روز افزایش می‌یابد و کسانی که در برابر طالبان اعتراض می‌کنند به شدت از سوی این گروه سرکوب می‌شوند. خانم بار گفت که هر روز گزارش‌هایی از خشونت در برابر زنان، هزاره‌ها و شیعه‌های افغانستان را دریافت می‌کند. به گفته او به دلیل محدودیت طالبان بر رسانه‌ها و خبرنگاران دسترسی به اطلاعات در افغانستان دشوار شده است. معاون دیدبان حقوق بشر گفت که هرچند یونما وضعیت حقوق بشری در افغانستان را نظارت می‌کند اما این کافی نیست و جهان باید توجه جدی به وضعیت حقوق بشری در این کشور داشته باشد. وزیر امور خارجه ایران گفته است که اگر ثابت شود که روسیه از پهپادهای ایرانی در جنگ اوکراین استفاده می‌کنند، تهران بی تفاوت نخواهد ماند. حسین امیر عبدالحیان این موضوع را روز دوشنبه در بهبوهه ادعاهای مطرح کرد مبنی بر اینکه تهران پهپادها را به مسکو برای حمله به اوکراین ارسال کرده است. آقای عبدالحیان گفت اگر برای ما ثابت شود که از پهپادهای ایرانی در جنگ اوکراین علیه مردم استفاده می‌شود، نباید بی تفاوت بمانیم. با این حال وزیر خارجه ایران گفته که همکاری دفاعی تهران و مسکو ادامه خواهد داشت. بریتانیا، فرانسه و آلمان روز جمعه خواستار تحقیقات سازمان ملل در مورد اتهامات شدند که روسیه از پهپادهای ایرانی برای حمله به اوکراین استفاده کرده است که ادعا می شود نقض قطعنامه شورای امنیت سازمان ملل است. رویترز هفته گذشته به نقل از دیپلمات‌ها و مقامات گزارش داد که ایران علاوه بر پهپادهای بیشتر بر روسیه قول داده است که موشک‌های زمین به زمین نیز در اختیار روسیه قرار دهد. یک مرد ایرانی که با لقب چرکین‌ترین مرد جهان شناخته میشد در 94 سالگی درگذشت. این مرد کهنسال و بیخانمان اهل استان فارس که به عمو آجی معروف بود و گزارش رسانه‌ها پیش از نیم قرن حمام نکرده بود و شستشوی بدن را باعث بیماری می‌دانست. او از خوردن غذاهای تازه نیز خودداری می‌کرد. عمو حاجی که به گفته یک مقام محلی استان فارس در دهه‌های گذشته از خوردن هر نوع خوراکی تازه پرهیز می‌کرد، معتقد بود اگر پاک شود بیمار خواهد شد. او بر این باور بود که حمام رفتن و پاکی بدن او را از سلامتی دور می‌کند. خبرگزاری رسمی ایرنا گزارش داده است که اهالی روستای محلی زندگی عمو حاجی چند ماه پیش او را به زور حمام کردند، اما او اندک بعد بیمار شد. این مرد که آوازش به رسانه‌های بین‌المللی هم رسیده بود، سرانجام روز یکشنبه اول اکرب در 94 سالگی درگذشت.